لطفا تا آخر این ویدیو با من باشید. یه نفر میمیره بعد رو عکسش میزنن مردم حلالم. کدوم مردم حلال کنن؟ دقیقاً همین مردم زنده کش و مرده پرست، مردمی که در برابر ظلم سکوت میکنن، مردمی که بعد از اینکه میمیری دنبال نوشابه سفید و قرمز و زرد و مشکی هن، مردمی که تا برف و بارون میاد نمیان زیر جنازت رو بگیرن، خواهری که خواهر رو نمیبینه، برادری که برادر رو نمیبینه، مردمی که حسودن و وقتی که پیشرفت تو رو میبینن دعا میکنن که تو پیشرفت نکنی بخوری زمین، مردمی که گوشت سگ و خر تو رستوران‌ها میفروشن. دقیقاً کدوم مردم بعد میان تو رو حلال کنن؟ مردمی که این همه ظلم و ستم رو میبینن و سکوت میکنن. مردم زنده کش و مرده پرست، مردمی که اصالت و فرهنگ و تمدن خودشون رو فراموش کردن، مردمی که درخت آتیش میزنن دوباره میریزن بی فرهنگی میکنن. دنبال چی میگردی؟ کسی که بمیره خود به خود تمام گناهانش پاک میشه. من اینو دارم از صدق دل میگم. بس مردم باید بیان از تو حلالیت بطلبن. عزیز دلم، روحت شاد و یادت گرامی. التماس تفکر.